سلام عرض می کنم خدمت شما بینندگان عزیز و محترم و دوستان گلم و همراهان همیشگی کانال آموزشی بورسیکس. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. خیلی خوش اومدید به این ویدیو. دوستان امروز میخوام یه ابزار فوق العاده عالی و درجه یک رو به همراه وبسایتش به شما عزیزان معرفی کنم و کارایش رو بهتون بگم که ببینید چقدر بمبه و میتونید که ارزهای انفجاری رو قبل از اینکه بخواید حالا رشد کنن یا ریزش کنن به راحتی شناسایی کنید. اگه این ویدیو رو ندیدید حتما برید ببینید، چون ویدیوی امروزمون هم تقریبا میشه گفت که یه جورایی وجه اشتراک داره با این ویدیوهای قبلیمون. پس بدون معطلی بریم برای ویدیوی امروزمون. خب بچه‌ها، من ابتدا از طریق لینکی که داخل کامنت ها گذاشتم میام وارد وبسایت مارکت مپ میشم و وقتی که واردش میشیم این وبسایت اومده آقا یه ابزاری رو درست توضیح میدم. حالا این اندیکاتور قراره که چیکار کنه؟ این اندیکاتور بچه‌ها با اندیکاتورهای سیگنال دهی فرق میکنه. چرا؟ چون این قرار نیست به ما سیگنال بده. این قراره که یه سری الگوهایی که ما دنبالش هستیم روی چارت پیدا کنیم رو خودش اتوماتیک برای ما رسم میکنه، که مهمترینش هم الگوی حالا تریانجل یا الگوی پرچم هستش که مطمئنم خیلیاتون باش آشنایی دارید. در واقع الان این تصویری که شما دارید میبینید این حالت معمولی چارت ما هستش و این زمانیه که اندیکاتور مارکت مپ میاد روی چارت تریدینگ ویو و میاد الگوها رو به این صورت برای ما شناسایی میکنه که در ادامه قابلیت‌های بیشتری رو ازش توضیح میدم. خب یکی از قابلیتاش اینه که خب حالت تکنیکال آنالیز داره، میاد الگوهای مثلا مثلثی افزایشی، کاهشی و الگوی پرچم حالا یا کنج هر اسم دیگه‌ای که داره میاد برای ما رسم میکنه و شما فقط کافیه که داخل گوگل اگه باش آشنایی نداشتید اسم همینو داخل اینترنت سرچ کنید، یا اینو فرقی نمیکنه، تا توضیحاتش رو ببینید که از این الگو به چه صورت استفاده میکنن. ولی من مختصر بهتون تو ویدیوی قبلی گفتم، الانم یه به اصطلاح ناخونکی بهش میزنیم. مثلا توی این الگو که یه الگوی حالا به اصطلاح کنج کاهشی هم هستش، زمانی که از این الگو خارج میشه و آخرین سقف خودش رو میشکنه، اگه پول بک بهش بزنه که میشه حتی فول مارجین هم واردش شد. اگه پول بک نزنه این سقف رو بشکنه بالاش کلوز کنه، میتونید که واردش بشید و به اندازه عرض در واقع این الگو میتونه که رشد کنه. که دقیقاً من اومدم یه پستی رو منتشر کردم در رابطه با ارز فت توی قسمت کامیونیتی که ببینید بچه‌ها دقیقاً یه الگو اینجا زده بود و گفتم وقتی اینو بشکنه بالای مقاومتش تثبیت بده پول بک بزنه فول مارجین میتونید وارد بشید، که دقیقاً خودم هم حتی گرفتمش بچه‌ها و اینجا گذاشتم. اگه ندیدید اینجا حتما برید که دنبال کنید این قسمت رو، قراره که پستای زیادی قرار بدم و تی پی ما رو دقیقاً اومد و تاچ کرد، به اندازه ارز این رشد کرد. فکر می‌کنم هولوش 11% شد. بنابراین الگوها به این صورت کار میکنن. قابلیت‌های دیگه‌ای که داره بریک اوت داره، یعنی در واقع اون محدوده‌های مقاومتی که چندین بار برخورد کردن به یک بار میاد میشکنه، میاد به این صورت برای ما مشخص میکنه که خب اینم خودش میتونه به عنوان یه الگوی خیلی قدرتمند باشه. اسمارت مانی داره، یه قسمت‌هایی رو به شما نشون میده با فلش سبز و قرمز که ریاکشن هستن و اگه کمی تحلیل رو باش ترکیب کنیم میتونیم که نقاط ورود خیلی خوبی رو از طریقش به دست بیاریم. پراکس اکشن هم که داره، محدودهای حمایتی خوب، مقاومتی خوب رو میاد به ما نشون میده. اما چجوری میتونیم از این اندیکاتور استفاده کنیم؟ یکی از خب حالتاش اینه که ما باید بیایم بریم اشتراک بگیریم و فکر میکنم ماهانه $35 هستش با قابلیتایی که گفته، ولی خب قیمتش بالاه و برای ما که ایران هستیم شاید ارزش نداشته باشه این قیمت بخوایم براش هزینه کنیم. اما یه راه دیگه هم داره و اونم اینه که وقتی که وارد وبسایتش میشید کافیه که شما روی این قسمت کلیک کنید و توی صفحه که باز میشه یه خورده که برید پایینتر اینجا خودش گفته از حالت دمو میتونید که استفاده کنید. روی این قسمت کلیک کنید بچه‌ها. خب این صفحه برای ما اجرا میشه و داره قابلیت‌های اندیکاتورش رو نشون میده که دونه دونه هر توضیحی که داده بود، چه حالا الگوها چه بریکوت‌ها، همه رو داره نشون میده، چه اسمارت مانیش به این صورت میشه استفاده کرد. اینجا یه سری توضیحات داده که شما میتونید بخونید. مثلا گفته روی تایم 4 ساعته و روزانه و اینا استفاده کنید، یعنی روی تایم‌های بالا بعد اینو استفاده کنید.
اما بیایید بریم معنی کنیم، ببینیم که چه چیزی اینجا به ما گفته که باید موقع استفاده از اون رعایت کنیم. خب گفته که تایم 4 ساعته و 1 روزه استفاده کنید چون کیفیت بالایی داره. الگوهای TA جستجوی الگوهای تحلیل تکنیکال با فیلترهای حالا مثلث و اینا هستن، همون بیک اوتو و اینا. الگوهای سبز به معنی احتمال بالای رشد هستن. الگوهای خاکستری فکر می‌کنم کمی ریسک پذیر هستن و الگوهای قرمز هم به معنای پتانسیل زیادی برای سقوط هنگام خروج از الگو هستن. برای اینکه بخوایم حالا استفادهش کنیم کافیه که شما روی این قسمت کلیک کنید تا اضافه بشه به قسمت تریدینگ ویو. وارد تریدینگ ویو میشیم و از قسمت اندیکاتورها، البته قبلش تایم رو میذاره روی 4 ساعته و سپس روی اندیکاتورها که بیایید توی این قسمت داره نشون میده که اندیکاتور مارکت مپ پرو اضافه شده. روش کلیک میکنید و صبر کنید تا لود بشه. خب بچه‌ها اندیکاتور برای ما لود شد و همونطور که میبینید اینجا حالا با یه سری اعداد و ارقام اومده مدوی حمایتی مقاومتی رو برای ما مشخص کرده و این همون پراکس اکشنیه که بهتون گفتم. حالا مثلا به این معنیه که هر زمان این مدو شکسته بشه میتونید سل بگیرید. البته که شما خودتونم باید یه سری چیزهای دیگه رو ترکیبش کنید، یعنی فقط بر مبنای این خدچین و حمایت و مقاومت نمیشه خرید کرد. و یه نکته خیلی قشنگ و جذاب اونم اینه که بچه‌ها اینجا الان دارید یه دونه الگوی کنجی رو میبینید که دقیقاً داخل کانال خودشون. اگه من وارد بشم میشه گفت که این الگو رو زده و شما باید دقیقاً زمانی که به پایین شکسته شد و آخرین کف خودش رو شکست یه پوزیشن ریزشی بزنید. توی توضیحاتش هم دقیقاً گفته بود که آقا وقتی الگوی قرمز رنگ دیدید به این معنیه که میخواد ریزش کنه، یعنی اگر رو به بالا بشکنه شما با اون کاری نداشته باشید. این چون حالا اتوماتیک رسم کرده به این صورت‌ها، ولی درسته مبنای کار. زمانی که آخرین کفش رو شکسته یه ریزش فوق‌العاده خوبی اتفاق افتاده. حالا چون تایم فریم 4 ساعته است، توی دل این دوباره یه سری الگوهای دیگه هم هستش. این یکی الگو در واقع الگوی افزایشی هستش که می‌بینید رو به بالا دوباره رشد کرده و به همین صورت الگوی خاکستری دوباره الگوی قرمز به این صورت میتونید ببینید خیلی خوب عمل کرده. دوباره اینجا الگوی سبز زده به معنی رشد رو به بالا خواهد بود، به اندازه قاعده دقیقاً رشد کرده. به نظرم اندیکاتور خوبیه، میتونید در کنار تحلیلاتون ازش استفاده کنید و سود خوبی هم ازش به دست بیارید. و چون تایم فریم حالا 4 ساعته به بالاست، خب سودایی هم که میده ببینید فکر میکنم کمترینش دیگه تقریبا 4-5% باشه. مثلا از اینجا اگه بخوایم بگیریم 11% ریخته، یا همین آخریه که دیگه ملکه‌شون بوده این الگو تقریبا، حالا از اینجا هم بخوایم حساب کنیم این از 25% ریخته. برای اسپات که فوق‌العاده است، برای فیوچرز با اهرم پایینم میتونید استفاده کنید. و دوباره اینجا یه الگوی دیگه زده، باز اینجا هم 10% رشد کرده. دوباره یه الگوی نزولی زده که ببینید دقیقاً ریزش هم داشته که سود فوق‌العاده‌ای هم تونسته به دست بیاره. خب بچه‌ها نکته خاصی نداره، من نمیخوام بیشتر از این وقتتون رو بگیرم، تمامی قسمتاشو توضیح دادم. برید استفاده کنید، همین حالت دموش کار ما رو راه میندازه. هر ارزی که مد نظرتون بود رو بندازید روی چارت، این اندیکاتور اتوماتیک برای شما تمام الگوها رو رسم میکنه. یادتون نره که حتما ویدیو رو لایک کنید و اگه سوالی هم داشتید داخل کامنت ها بپرسید. دکمه سابسکرایب هم بزنید. خیلی مخلصیم. خدا نگهدار.